و اما راویان اخبار و ناقلان آثار و طوطیان شکر شکر شیرین گفتار چنین به رشته تحریر در آورده‌اند که یک روستایی بود که یک خر و یک گاو داشت و آنها را با هم در طویله می‌بست. خر را برای سواری نگاه می‌داشت، اما گاو را به صحرا می‌برد، به خویش می‌بست و زمین شخم می‌زد و در وقت خرمندکوبی هم گاو را به چرخ خرمندکوبی می‌بست و به کار وامی‌داشت. یک روز که گاو خیلی خسته بود، وقتی به طویله آمد هی با خود حرف قرولند می‌کرد. خر پرسید چرا ناراحتی و با خود حرف می‌زنی؟ گاو گفت هیچی، شما خرها به درد دل ماها نمی‌رسید، ما خیلی بدبخت‌تریم. خر گفت این حرفا کدام است؟ تو بال میبری، ما هم بال میبریم، بهتر و بدتر ندارد، فرقی نمی کند. گاو گفت چرا؟ خیلی هم فرق دارد. خر را برای سواری میخواهند ولی هیچ کاری با شماها ندارند، ولی ما باید زمین شخم بزنیم، موقع خرمن هم چرخ خرمنکوبی را بگردانیم، چرخ عصار را هم بچرخانیم، شیر هم بدهیم، تازه آخر سر کارمان با قصاب میافتد. همین امروز اینقدر شخم زده‌ام که پهلوهایم از فشار گاواهن درد میکند. نمیدانم چه گناهی کردم که اینطور گرفتار شده‌ام. خر دلش سوخت و گفت حق با توست. میخواهی یک کاری یادت بدهم که دیگر تو را به صحرا نبرند و از خویش زدن راحت بشوی؟ گاو گفت نمیدانم، میگویند خرها خیلی نفهمند و میترسم یک کار احمقانه یادم بدهید و به ضرر من تمام شود. خر گفت نه داداش، ما اونقدرها که مردم میگویند خر نیستیم و برای همین است که ما را به خویش‌زنی و چرخگردانی نمیبرند. حال تو یک دفعه نصیحت مرا امتحان کن، ببین چه می شود. تا آنجا که من می دانم مردم کارهای سخت را به گردن گاوهای زورمند و سالم می گذارند و تو هم هرچی بهتر کار کنی بیشتر ازت کار می کشند. به عقیده من باید خودت را به بیماری بزنی و آوناله کنی و از راه رفتن خودداری کنی. هیچ کس هم به زور نمی تواند از کسی کار بکشد. گاو گفت خب آن وقت چوب را بر می دارند و می زنند. خر گفت به عقیده من کمی کتک خوردن از بسیاری کار کردن بهتر است. اصلاً پیش از راه رفتن باید جلویش را گرفت. صبح که می آیند تو را به صحرا ببرند باید یک پهلو روی زمین دراز بکشی و وا را سر بدهی. 4 تا هم ترکه بهت میزنند و وقتی دیدن از جای تکان نمیخوری ولت میکنند. گاو گفت راست میگویی، با همه نفهمی اینجا را خوب فهمیدیم. فردا صبح گاو یک پهلو روی زمین دراز کشید و شروع کرد به آه و ناله کردن. هرقدر هم مرد روستایی کوشش کرد نتوانست او را سرپا بلند کند. ناچار از طویله بیرون رفت تا فکر دیگری بکند. خر گفت نگفتم دیدی چه کار خوبی یادت دادم؟ باز هم بگو خرها نمیفهمند. چند دقیقه گذشت و مرد دهقان که گاو دیگری پیدا نکرده بود به طویله برگشت و دهنه و افسار را بر سر خر زد و او را بیرون برد. خر وقتی داشت بیرون میرفت به گاو گفت فراموش نکن که تو باید تا شب همینطور خودت را بیمار نشان بدهی، وگرنه ممکن است وسط روز بیایند و تو را به صحرا ببرند. گاو گفت از راهنمایی شما متشکرم، خداوند عمر و عزت شما را زیاد کند. مرد روستایی آن روز خر را به جای گاو به صحرا برد و به خویش بست و تا شب زمین شست. خر با خودش فکر کرد آمدم برای گاو ثواب کنم، خودم کباب شدم. راستی که عجب خری هستم. یک کسی به من بگوید نانت نبود، آبت نبود، نصیحت کردنت چه بود؟ خر قدری کار میکرد و هر وقت بیاد گاو میافتاد و از کار خسته میشد از راهنمایی خود پشیمان میشد و با خود میگفت عجب خری هستم من. نزدیک ظهر خیلی خسته شد و با خود گفت خوب است حالا خودم هم به نصیحت خودم عمل کنم. همانجا گرفت و خوابید و عرعر خود را سر. مرد دهقان رفت و یک تکه چوب برداشت و آمد
شروع کرد به زدن خر و گفت: خر نفهم، میبینی گاو مریض است، تو هم حالا تنبلی میکنی؟ گاو را برای شیرش رعایت میکنم، اما تو را با این چوب میکشم. نه شیرت به درد میخورد نه گوشتت. پس آن کاه و یونجه را برای چه میخوریم؟ اگر این یک روز هم کار نکنی نبودنت بهتر است. خر دید وضع خیلی خطرناک است. بلند شد و اول کمی با ناراحتی و بعد هم گرم کار شد تا شب کارش را به انجام رسانید. و هی با خود می گفت: عجب خری هستم من، عجب کاری دست خودم دادم. باید بروم و با یک حیله دوباره گاو را به صحرا بفرستم. شب شد. خر آمد به طویله و با اینکه نمیخواست گاو خسته شدن او را بفهمد، با وجود این زیر لب همونطور که عادت کرده بود داشت میگفت: عجب خری هستم، عجب خری هستم. گاو این را شنید و گفت: نه خیر، شما هیچ هم خر نیستی و مخصوصاً این کاری که امروز به من یاد دادی خیلی خوب بود. خر گفت: تو همه چیز را نمیدانی و همین خوابیدن توی طویله را فهمیده ای، ولی امروز یک چیز فهمیدم که به خاطر تو خیلی غصه خوردم. گاو گفت: هان، اگر به صحرا رفته باشی حالا میدانی که چقدر شاخ زدن زمین مشکل است. خر گفت: ولی برعکس، من رفتم و دیدم که کار مشکلی نیست، خیلی هم راحت بود، اما از یک موضوع دیگر غصه خوردم که میترسم به تو بگویم و ناراحت شوی. گاو پرسید: هان، چه موضوعی؟ بگو، نترس، من ناراحت نمیشوم. خر گفت: هیچی، صاحب ما امروز بعد از ظهر به رفیقش میگفت که برای کار صحرا خر خیلی بهتر است. گاو هم بیمار است و میترسم از دست برود. میخواهم فردا گاو را به قصاب بفروشم تا دست کم گوشتش حرام نشود. خر به دنبال حرف خود گفت: ولی باور کن من خیلی تو را میخواستم و قصد بدی نداشتم که گفتم استراحت کنیم. من نمیدانستم که او به فکر قصاب میافتد. حالا هم اگر صلاح میدانی چند روز استراحت کن. گاو ترسید و گفت: نه خیر، همین یک روز بس است. من میدانستم که راهنمایی خر به درد گاو نمیخورد. فردا میروم کارم را میکنم. خر نفس راحتی کشید و گفت: به هر حال من حاضرم تا هر وقت که تو دلت بخواهد به صحرا بروم. صحرا خیلی خوب است. خیش و چرخ خرمنکوبی هم خیلی عالی است. گاو گفت: من خودم میدانستم تو مرا فریب دادی. من میدانستم که صحرا و خیش و گاواهن خیلی بهتر از قصاب است. خر گفت: حالا بیا و خوبی کن. من میدانستم که شما گاوها قدر خوبی را نمیدانید. فردا صبح مرد روستایی گاو را به صحرا برد و به پسرش گفت: یک خیش هم تو بردار و با این خر کار کن. یک تیکه چوب هم دستت بگیر تا به فکر تنبلی نیفتد.